بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما درباره فایل اینپوت آوتپوت میخوانیم که در زبان سی به چه طریقه ما میتونیم در یک فایل و یا هم یک فایل را کرییت کنیم و اوپن کنیم و همچنان یک چیزی در آن نوشته کنیم، رید، رایت و یک اپند با این معنی که اضافه کنیم و همچنان کلوز. پس در این ویدیو ما میریم از همه اول با اوپنینگ شروع میکنیم. چه قسم ما در زبان سی یک فایل را اوپن میکنیم. ما میگیریم توسط پوینتر یک فایل را using file data type، یک فایل به اسم فایل که ما یک دیتا تایپ داریم توسط همان معرفی میکنیم چرا یک پوینتر را و در اول ما میتوانیم آن را نل بگیریم و بعد از آن ما توسط اوپن یک فانکشن داشته می باشیم که همان اسم فایل را نوشته میکنیم و بعد از آن میبینیم که رید میکنیم، رایت میکنیم، اپند میکنیم و یا رید باینری میگیریم و یا هم دیگه. if the file doesn't، خب اگر فایل وجود نداشته باشد پس باید برای ما در اول باید ما یک کد را نوشته کرده باشیم که برای ما بگوید که آیا فایل ما باز شد یا نشد. اگر وجود نداشته باشد پس در آن صورت فایل اوپن چی میکند؟ کرییت میکنه، میسازه آن فایل را. ولی اگر آن لود نشده بود پس بعدا همان مسیج برای ما باید نشان بدهد که فایل ما لود نشد یا ساخته نشد. در غیر از آن برای ما همین if open فایل ما را باز میکنه. remember to check if it، خب این را ما خواندیم. اگر نل نبود پس در آن صورت برای ما فایل ما را باز میکند. reading، ما توسط R ما چندین مود داریم. مود به این همین معنی که با کت فایل باید ما چی کنیم. اگر R بتیم فقط میخواند، رید میکند. مثلا اگر رایت بتیم، W بتیم باید برای ما رایت کنه و همچنان اگر A در جای مود برای داده شد پس چی کند؟ آن را برای ما اکستند کند و یا هم اضافه کند چیزی که ما میخواهیم آن را نوشته کنیم توسط fprintf و یا هم fscanf. ما میتونیم این کارها را انجام بدیم و همچنان در آخر باید ما فایل خود را بند کنیم و یا هم کلوز کنیم. پس این مثال ها را میریم در IDE کار میکنیم. در اینجا غیر از این که ما یک فایل سی داریم که ما کد در آن انجام بدیم باید ما یک دیگه مثلا فرمت داشته باشیم، فرمت تکست فایل تا ما آن را خوانده بتانیم txt. خب در txt ما نوشته میکنیم و یا چیزی نوشتم نکنیم. خب اول نوشته میکنیم، فقط نوشته میکنیم x9 coding یا codec x9 codec. میریم در اینجا همه اولیه کارها را باید انجام بدیم. hash include و و main و در اینجا ما از همه اول چی کنیم؟ بگیریم فایل را، دیتا تایپ فایل را گرفتیم و یک پوینتر میگیریم با فایل نوشته میکنیم فایل اندرسکور پوینتر و مساوی قرار میدیم به 0 و یا هم 0 هم نگیریم، چیزی پروا نداشته می باشد. در این صورت در اینجا چی میکنیم؟ از همین فایل پوینتر استفاده میکنیم و نوشته میکنیم if open. بعد از if open در قوس باید همان اسم فایل را نوشته کنیم file.txt و
بعد از آن ما چی میخواهیم اینجا انجام بدیم؟ ما فقط میخواهیم که رید کند و اختتامیه. در اینجا میبینیم آیا فایل ما نل هست هنوزم یا نه. اگر نل بود باید برای ما بگوید که فایل ما لود نشده. در غیر صورت آن پایین ما نوشته میکنیم فایل ما باز شد. در این پروگرام نوشته میکنیم if همین فایل اندرسکور پوینتر ما اگر مساوی شد به باز هم مساوی به نل باید چی کار انجام بدهد؟ برای ما نوشته کند printf و بعد از printf در اینجا برای ما نوشته کند که failed to open the file. خب failed to open the file و یک بیکسلش m در اخیرم اختتامیه. ولی برای ما همچنان ریترن کند. خب ولی اگر این نبود پس برای ما اگر نل نبود پس برای ما چی کند؟ پرینت کند. چی پرینت کند؟ فایل loaded successfully و اختتامیه. و در اخیر باید فراموش ما نشود که ما فایل خود چی کنیم؟ کلوز کنیم. نوشته میکنیم f close و در این فایل اسم همان فایل رو نوشته میکنیم که ما داریم فایل اندرسکور پوینتر. خب در اینجا ما چی کردیم؟ فایل را البته در رید مود باز کردیم. پس نوشته میکنیم اینجا successfully in read mode و بعد هم یک بیکسلش n. ما فعلا فقط در رید مود باز میکنیم و دیدیم که برای ما گفت که فایل loaded successfully in read mode چون نل نمی باشد. نل به این معنی که فایل ما را اکسس کرد، گرفت و آن را امپورت کرد در پروگرام و آن را خوانده حالی میتواند. ولی فعلا ما آن را پرینت نمی کنیم که در آن چی می باشد و هم چیزی که همراهش کار نداریم. در ویدیو آینده این کار را انجام میدیم. فعلا فقط ما اکسس کردیم تا لود می شود و یا نه. خب این خوش شد برای رید مود و ما میایم اینقدر فقط همین را. خب قبل از آن باید حالی چی میکنم؟ ما رایت مود میگیرم و یا هم اپند میگیرم تا یک چیزی دیگه هم اضافه کنم در این. وقتی اینجا اپند نوشته کردیم پس میایم این را همچنان تغییر میدیم ان اپند مود و بعد از آن میایم توسط f print f ما نوشته میکنیم همان چیزی را که ما میخواهیم اد کنیم در کدام فایل؟ در فایل پوینتر در این و بعد از کامه در اینجا در کوتد کامه نوشته میکنیم. مثلا ما خود نوشته کرده بودیم در اینجا که x9 کدینگ و حالی در خط جداگانه چی نوشته شود؟ with فیصل. ما میقدر نوشته میکنیم with فیصل و میاییم بعدن فایل خود را کلوز میکنیم. خب این چی کرد؟ این append به این معنی که اضافه کردن و میاییم بعد از کنترل S کد خود را دوباره رن کردیم و دیدیم که باز هم برای ما گفت که فایل loaded successfully in append mode. خب میبینیم که اول چی بود؟ x9 کد تیک بود و حالی with فیصل. اگر ما باز هم پروگرام خود را رن کنیم این خود قبلا موجود شد، حال قبلا در اینجا نوشته شد. ولی اگر ما باز رن کنیم باز هم همین چیز همین قدر
تکست آنجا اضافه میشه. بعد از کنترل اس ما دوباره رن میکنم. خب رن شد، میریم میبینیم 2 دفعه شد. ما اصلا در اونجا نوشته نمی کنیم، این پروگرام است که چی میکند، در اونجا اضافه کرده میرود بعد از رن کردن هر یک بار. خب دیدیم که این هم چنان کار کرد. حالا میاییم برای رایت مود و میخواهیم که ما چیزی نوشته کنیم توسط مودی چی؟ رایت، توسط W. پس در اینجا با جای این ما چی نوشته میکنیم؟ خب اولی را ببینید که 3 خط 4 خط داریم. خب X-line code take with فصل with فصل with فصل. بعد از این که ما آن را گرفتیم و به رایت مود البته تغییر دادیم، اینجا باید نوشته کنم رایت مود و همچنان نوشته میکنم welcome to X9 code take with فصل. حالا میبینیم که چی رخ میده. ببینید که اینجا است. خب وقتی ما رایت مود را گرفتیم پس میبینیم که برای ما چی پرینت میکند. بعد از کنترل اس ما پروگرام خود را رن کردیم. میبینیم در فایل ما چی شد. همه چیزهای قبلی پاک شد و چیز جدید را که ما در اینجا نوشته کردیم فقط همان آمد. پس این بود درس امروزی ما که ما چه قسم میتونیم در یک فایل تغییرات بیاوریم توسط مود رید، اپند و همچنان رایت. پس این را در این ویدیو ما خواندیم. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.